سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز قراره با هم یه موضوع خیلی کاربردی رو یاد بگیریم، یعنی اعداد از 1 تا 1,000,000 در زبان ارمنی. اگه آماده اید بریم که شروع کنیم. زیرو زیرو یعنی صفر که مشابه زیرو در زبان انگلیسی هست. مک یعنی یک. یرکو یرکو دو. یرک yerek سه. چورس چورس چهار. هینگ هینگ پنج. و وتس شیش. یود یوت هفت. اود اوت هشت. این این نه. و عدد 10 میشه داسه. خب بریم سراغ اعداد 11 تا 20. داسنمک doesn't make تشکیل شده از تاسن یعنی 10 به اضافه عدد 1 یعنی make که میشه تاسن make. برای اعداد بعدی تا 19 هم به همین شکله، یعنی 10 به اضافه عدد. داسنرکو تاسنرکو 12. داسنرک تاسنرک 13. داسمیچورس داسنچورس 14. داسنهی داسنهینگ 15. داسنویت تاسنوتس 16. داسنیود داسنیوت 17. داسنود داسنوت 18. داسنینه داسنینه 19. کسان یعنی 20. خب میخوایم بریم سراغ اعداد 21 تا 30. برای اینا هم منطقش به همون شکله، یعنی عدد 20 به اضافه یه عدد. این قانون تا عدد 100 برقراره، یعنی عدد دهگان ثابت میمونه و یکان تغییر میکنه. کسانمک کسانمک 21. کسان به اضافه مک 20 به اضافه 1 شده 21. برای بعدی ها هم به همین شکله. کسانرکو کسانرکو 22. کسامرک کسانرک 23. کسانچورس کسانچورس 24.
کسانهینگ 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 25 کسانوت کسانوت 26 کسانیوت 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 27 کسانوت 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 28 کسانین کسانینه کسانینه 29 و عدد سی که میشه گرسون یرسون یرسون کسان کسان 20 یرسون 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 30 کاراسون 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 40 هیسون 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 50 واتسون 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 60 یوتاناسون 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 70 اوتسون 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 80 اینس اینسون اینسون 90 هایور هاریور هاریور 100 توی زبان ارمنی اعداد تا 100 چسبیده نوشته میشن، از 100 به بعد جدا از هم. میخوایم بگیم 145 میگیم هاریور یعنی 100 و بعد میگیم 45 یعنی کاراسون هینگ. پس میشه هایور کاراسون هینگ هاریور کاراسون هینگ هاریور کاراسون هینگ. اگه بخوایم بگیم 845 چی میگیم؟ مثل همون بالاییه ولی اولش یه 8 اضافه میشه یعنی اوت هاریور یعنی 800 بعدش میگیم کاراسون هینگ. پس نتیجهش میشه اوت هایور کاراسون اوت هاریور کاراسون هینگ 845. به همین صورت برای 200 میگیم یرگو هایور یرکو هاریور یرکو هاریور. هزار 1000 مثل فارسی میشه هزار هزار. میخوایم بگیم 3220 از همون قاعده قبلی استفاده میکنیم. ابتدا باید بگیم 3000 میشه 1000. بعد میگیم 200 میشه یرکو هاریور. در نهایت 20 کسان. پس میشه یرک هزار یرگو هایور 1000 یرکو هاریور کسان 1000 یرکو هاریور کسان 3220. هزار خب گفتیم 1000 میشه هزار هزار هزار. 10,000 میشه داسن هزار تاسن هزار تاسن هزار. 100,000 میشه هایور هزار هاریور هزار هاریور هزار. 1,000,000 میشه مک میلیون مک میلیون مک میلیون.
1 میلیارد چی میشه؟ Mek milyar. مک میلیارد. مک میلیارد. خب دوستان، امیدوارم امروز حسابی از ساختن اعداد ارمنی لذت برده باشین. اگه دوست دارین از این سبک ویدیوها بیشتر بسازم لطفاً لایک کنید و توی کامنت ها به هم بگید. مرسی ازتون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوی بعدی، stay tuned.